به نام خدا، سلام خود را خدمت 8 میلیارد مردم جهان میرسانم و موفقیت براتان آرزو دارم. میخوایم معلومات اطلاعات در مورد مایند کنترل اروپا و امریکا برای شما بتم که ای چطور مردم جهان اینا مردم اروپا را مایند کنترل میکنن. اینا مایند کنترل اولین کسی که با وجود آورد به دستور خانواده راتشیلد. اینا اولین اتاق فکر یا تینک تانک یا مرکز یعنی سازمان استخباراتی را که اینا با وجود آورد. خانواده راتشیلد دستور داد در انگلستان لندن که در سال 1909 MI6 با وجود آوردن. بعد از او که MI6 با وجود آمد، بعد از او خود MI6 باز MI6 لندن انگلستان که سازمان استخبار که DG یعنی خود GCHQ او بعدن با وجود آمد که اینترنت دنیا را زیر کنترل خود داره که مثل NSA امریکا وارس. بعد از او باز اینا در سال 1921 اولین اتاق فکر یا تینک تانک یا سازمان استخباراتی مایند کنترل در دنیا در سال 1921 در لندن با وجود آوردن به نام تاویستاک. این تاویستاک در 1921 به دستور خانواده راتشیلد توسط جان راولینگز ریس. جان راولینگز ریس اساس کار خود به اساس The Art of Social Engineering, The Art of Manipulation که چطور ما دستکاری کنیم مغز بشریت رو. ایره میگن The Art of Manipulation که چطور دستکاری کنیم مغزشانه. و The Art of Social Engineering یعنی مهندسی اجتماعی را که ما چطور و این تست ها را اینا اولین بار بالای اساکر انگلستان لندن انجام دادن و بعد از او این سیستم یا با وجود آوردن. هر تست را من نمیتونم جداگانه بر شما در آینده در لابلای حرفایم تشریح میکنم که چطور این تست ها را انجام دادن که از طریق چشم چطور میتونن اینا مردم جهان 90% تا 95% از طریق چشم مایند کنترل کنن و از طریق گوش 5% یا 10% چطور مایند کنترل کنن. اساس کارشون به می اساس بود. بعد از او یعنی امروز که شما میبینید در اروپا و امریکا مجموعاً 4500 سازمان‌های استخباراتی یا اتاق‌های فکر یا مایند کنترل وجود داره. این ابتدا وجود نداشت. اینا همش بعد از جنگ دوم جهانی با وجود آمد، چون در بعد از جنگ دوم جهانی MI6 انگلستان اولین سازمان استخباراتی که در 1948 بعد از جنگ دوم جهانی با وجود آورد. CIA را که دکتر کورت لوین روانشناس امی سازمان استخباراتی لندن انگلستان بوده CIA را و در عین زمان موساد اسرائیل با وجود آوردن امی انگلستان MI6 و در پالیش بعد از او DGC از فرانسه سازمان استخباراتیش ایره با وجود آوردن و همه تو ایفیدی آلند رو اینا با وجود آوردن و بعد از او این تکنیسن ها بعد از اینکه هژمونی خود یا امپراتوری خود انگلستان از سال 1902 تا با جنگ دوم جهانی از دست داد، این امپراتوری را داد به امریکا و امریکا بازی تکنیسیان های روانشناسی را از اروپا از انگلستان و همه تا از اروپا به واشنگتن رفتن و همی مایند کنترل یا سیستم های برین واشینگ یا سایکولوژیک اپریشن، ریسرچ اپریشن، کاورت اپریشن، عملیات پنهان، عملیات پژوهش و ایره به سیستم مایند کنترل به سیستم دیسترکشن اپریشن اینا با وجود آوردن. خودمی MI6 تاویستاک. دیسترکشن به معنای به زبان اروپایی افلایدینگ میگه که فکر بشریت رو به دیگر طرف مصروف نگه داشتن. یعنی حواس پرتی معنا نمیده که در اینترنت اگر شما ببینین او حواس پرتی شما رو به دیگر طرف مفهوم میبره. افلایدینگ یا دیسترکشن اپریشن، دیسترکشن که شما فکر بشر رو به دیگر طرف مصروف نگاه کنین و به اساس زمین
اینا اتاقای فکر در امریکا و اروپا به وجود آوردن که امروزه میبینیم در اروپا 2200 اتاقای فکر یا تینک تانک ها، سازمان های استخباراتی در هر کشور اروپایی است که تعدادش ما برای شما در لابلای حرفایم براتون میگم که هر کشور چند تینک تانک داره و در امریکا هم 2203 تینک تانک یا اتاقای مایند کنترل به وجود آوردن و در اسرائیل 78 تینک تانک مایند کنترل به وجود آوردن و یا به خاطر از این که امی خانواده راتشلد و راکفلر که راتشلد بانک‌های مرکزی دنیا را از تمام در جهان 250 کشور وجود داره ولی 200 کشور از او را یعنی رسمی ثبت کردن، مجموعاً میشن ثابت 197 کشور که بانک‌های مرکزی کشورها را چطور زیر تسلط خود داشته باشن و انرژی به خصوص آسیا که زیادترین انرژی را داره و افریقا و همینطور امریکای جنوبی تمام کشورها را باز اینا انرژی را خانواده راکفلر که یک خانواده زاینیستی است در امریکاست که بعد از 1870 به وجود آمد، این زیر کنترل خود دارد و خانواده راتشلد که از 5 برادر تشکیل می شد. اینا یکی از این برادرها به نام جیمز راتشلد که در اتریش است، به حساب نواسیش بنیامین راتشلد، این اسرائیل در سال 1904 به وجود آورد. اسرائیل به خاطر چی اینا به وجود آورده که خود اروپا یا انگلیس و امریکا بگویم، انگلستان و امریکا، چون شف از اینا همین دو تاست، این را به خاطر به عنوان یک کشتی جنگی که تا انرژی غرب آسیا را اینا زیر کنترل داشته باشه که تمام کشورهای عربی است، به خصوص عراق زیادترین پترول داره و همینطور عربستان، ایران، اسرائیل، کل از اینا اسرائیل هم گاز داره و هم پترول داره. این اسرائیل به عنوان یک کشتی جنگی که هم کانال سوئیز امنیتش به دست داشته باشند و هم غرب آسیا را شرق میانه که اینا نامش گذاشتن که یک نام جعلی است که به اساس لندن انگلستان که امپراتوری جهان بود، دنیا را به عنوان این طرف شرق تشریح کرده بودن و او طرف امریکا را غرب. به او خاطر ایره میدن ایستن میگن، در اصل غرب آسیاست. غرب آسیا تمام انرژی اروپا از میشه تهیه میشه. اگر کشورها بدانن یعنی آزادی های خود به دست بیارن، دیگر اروپا یک منطقه فقیر دنیا می باشه چون هیچ چیز نداره، همش از افریقا و آسیا میایه از طریق کانال سوئیس و در شرق آسیا تکنولوژی امریکاست. تکنولوژی از این خانواده زاینیست است، یعنی 313 خانواده زاینیست است در اروپا که اینا دنیا را زیر کنترل خود دارن. من بزرگترینشون رو بر شما معرفی کردم، خانواده راتشلد است. همش زاینیست است. زاینیستایی هستند که اینا تمام ادیان جهان میخواین نابود بکنن، یعنی هیچ دین در دنیا وجود نداشته باشه، تنها شیطان پرستی باشه که بشریت به طرف زوال به پیش بره که با مو اساس اینا دراگ چطور با وجود آوردن. همین کارا را اتاقای فکر از اینا انجام میده که بین جوانان چطور پخش کنن و همه قسم اینا این تینک تانک ها را به اساس زمین که بشریت باید چطور نابود شود از طریق جنگ‌های داخلی که چطور ما جنگ‌های داخلی را برا بندازیم در کشور و همین رسانه‌های فرنگی از یا همیشه فعال است که بخصوص بی بی سی. نصیحت ما ادویس یا مشوره ما برای مردم جهان است که اولین کار را که میکنن بی بی سی را نبینن، چون یک رسانه‌ای است که کاملا The Art of Manipulation، دستکاری با مغز شما هر روز میشه. هر روز با مغز شما دستکاری میکنن اینا که او را به انگلیسی The Art of Manipulation میگه یا The Art of Social Engineering، مهندسی اجتماعی. اینا به اساس همین رسانه‌های خود میکنن و شف از اینا امو انگلیس است، انگلستان است، لندن است و واشنگتن است که فعلا واشنگتن نمو امریکا، از طریق امریکا اینا تمام کشورهای جهان کنترل میکنن. ما در این مورد معلومات‌های بعدی خود در پروگرام دیگه خود برای شما میتم. همیشه برای شما موفقیت و آرزوی پیروزی دارم. خداحافظ شما.